ما همه ملت ایران تک تک رأی میدیم، شرکت میکنیم به کوری چشم ملت ایران. با درود به یگان ساقی عصمت طاهره، خوشبختانه با خبر شدیم که در روزهای غیبت ما در حماسه انبوه انتخابات، محمد غرضی سنگر گسترش شادی و بست کرکرخنده در جامعه را محکم حفظ نموده و با تولید انبوه طنز انتخاباتی مشت محکمی بر ایادی وارد نمود. هزاران نفر رو بر اساس این بمب‌های همه کسکش و اینا میریخت. بر این اساس رئیس اتحادیه تولید بمب‌های همه کسکش ضمن تایید این خبر افزود حتی در مواردی هم پیش آمده که تعدادی آدم کسکش از این بمب‌ها استفاده نمودند. غرضی همچنین افزود ملت ایران ملت فرهنگی اوی مذهبی. وی در پایان متذکر شد که آخرش هم مثل دفعات قبل یک آدم همه کسکشی رئیس جمهور خواهد شد. کجا رفتی بابا؟ بیا اینجا. یه ساعت برات داد میذارم گوش نمیکنه. تو قرآن گوش نمیکنه. هی دنبال حرف خودشه. همچنین حسن روحانی که تا فردا که نتیجه ائتلاف معلوم بشود وی و محمد رضا عارف برای اصلاح طلبها فرقی ندارند، ولی روحانی بیشتر با عارف فرقی ندارد، فرمود باید سانتریفیوژ بچرخه ولی کشور هم باید بچرخه، باید زندگی مردم هم بچرخه. در همین راستا شعار انتخاباتی وی که قبلا تدبیر امید و کلید بود به دوچرخه سیبیل بابات میچرخه افزایش پیدا کرد. این در حالی است که گفته می شود با ائتلاف موفق وی و محمد رضا عارف و از آن طرف هم ائتلاف ولایتی حداد قالیباف و از این طرف هم ائتلاف سعید جلیلی که رهبری یک رأی بیشتر ندارد با محسن رضایی هم که خدا زدتش و غرضی هم که شوخی هست و نیز ائتلاف مرتضی حیدری با اون یارو کمک قرعه کشی که بغل دستش می نشیند و در نهایت طی روزهای آینده حماسه انتخابات شکوهمند اسلامی بین سعید جلیلی و مرتضی حیدری برگزار شده که رهبری درایتمندانه و همه کس کش نظام همچنان یک رأی بیشتر ندارد. هر کس سراغ داره بیاد بگه. در همین راستا محمد رضا عارف که چون مثل روحانی آدم عصمت کماندویی نیست و به همین جهت هم بهتر است که از طریق ائتلاف با روحانی شر را کم بکند و اصلا شر رو کم میکنی یا شر تو کم کنیم، طی یک برخورد ناموسی در خصوص حجاب همسرش در هزاره سوم افزود با اسلام ترکیه‌ای و آمریکایی میدونستن راجع به خیلی میدونستن، بی خود میدونستن. کی گفته اینا؟ از امام من تو خودم علاقه به چادر داشتم، از این سوال کردیم، ایشون تایید کردن. بر این اساس سعید جلیلی نیست که هنگام شروع صحبت‌هایش اما جز قرآن را از حفظ برایت می‌خواند. الحمدلله رب العالمین و صلی الله علی سیدنا محمد. اللهم صل علی محمد و آل محمد. الفلک الجاریه فی الوجج القامره یأمن من و یهرب من ترکها. المتقدم لهم ناقد و المتأخر عنهم زاهد و لازم لهم لاحق. و ماشاءالله خیلی هم آدم با ظرفیتی است. از ظرفیت فرهنگی توانستن از این ظرفیت به خوبی استفاده کنیم. قدرت و اون ظرفیتی که این ایجاد میکنیم از این قدرت، از این ظرفیت، برای اینکه این ظرفیت استفاده نشه بتونه از این ظرفیت استفاده کنه، از ظرفیت فرهنگ در تمام آحاد جامعه و ظرفیت‌های فرهنگی کنیم اون ظرفیتش شکوفا بشه. خب این ظرفیت باید آزاد بشه. ها ظرفیت دیگه داریم، براش این ظرفیت رو ایجاد کنیم، ظرفیت ایجاد کنیم، شناخت دقیق داشته باشه از این ظرفیت فرهنگی. و با تایید خواهر کاترین اشتون اصلا آدم همه کس کشی هم نیست، با خلق حماسه دیگری به تفکیک جنسیتی در نطق‌های انتخاباتی خود پرداخت.
بر این اساس قرار شد پس از پیروزی بجا و شایسته وی در انتخابات آزاد ریاست جمهوری که گام موثری در هدایت کشور به دوره ابوسفیان محسوب می شود، از این به بعد جهت تردد در خیابان، خواهران در روزهای فرد و برادران در روزهای زوج و جمعه ها و ایام تعطیل نیز خواهران صبحها و برادران شبها تردد بنمایند، لیکن تردد در شب همینطوریش چون باعث مفسده می گردد همان تا بعد از ظهر تردد بنمایند کافی است. به همین مناسبت مقام معظم رهبری افزود: در کجای دنیا به نامزدهای گوناگون از اون چهره‌های معروف تا چهره‌های گمنام اجازه داده می شود که به طور مساوی از رسانه‌های ملی و دولتی کشور استفاده کنند. در پی این افزودگی رئیس ستاد انتخابات ایالات متحده امریکا بلافاصله تلاوت این بزرگوار را تایید نموده و از دستگاه‌های همه کس کش امریکا خواست تا در انتخابات بعدی جبران کنند. در همین راستا کاندیداهای اسلح و غیر کسکش انتخابات ریاست جمهوری اقدام به خودزنی دست جمعی کردند. ما به امام قول میدیم که پاسدار میراث ارزشمند امام که انقلاب اسلامی و جمهوری اسلامی هست باشیم. عهد میسپارم که راه امام، مسیر امام، اهداف امام همواره مد نظرم باشه. این تعهد رو داریم که از جان و دل در دفاع از اسلام بکوشیم. سعی میکنیم که ما مردم رو نسبت به دین در واقع بدبینشون نکنیم. من به امام قول میدم که همون سرباز ایشونی که بودم خواهم موند. انشاءالله که بتوانیم با تمام توان و ظرفیت دفاع کنیم اون چه رو که شهدای ما جونشون رو در این راه فدا کرد. همچنین محمود احمدی نژاد نیز که خانواده ای نگرانش بودند و تا همین پریروز قرار بود عکس و فیلم همه را CD کند بدهد دست مردم و صداهایی ضبط کرده که اگر منتشر بشود مادر بگرخد و یک آمارهایی از نظام دارد که مخ معظم رهبری دود می نماید، ولی قبلا مثل حالا از نظر نظام آدم کس کشی نبود، افزود: موضوع هسته‌ای هیچ ربطی به من ندارد و خودشان همین را می‌دانند و مثل تورم که هیچ ربطی به من نداشت و اصلا هیچ کدام از اتفاقات 8 سال گذشته به من ربطی نداشت و اصلا من خودم هم به خودم ربطی ندارم. در هر حال هیچ چی به من هیچ ربطی ندارد و من هیچ کارم. این در حالی است که اتفاقا محمد خاتمی هم در روزهای آخر ریاست جمهوریش افزوده بود: بنده تدارکاتچی هستم و هیچ چیزی به من هیچ ربطی ندارد. با این حال تلاش برای هیچ کار شدن در این مملکت با اشتیاق خاصی ادامه دارد. تا حماسه دیگر این همه کس کش از کجا آمده؟ به عشق رهبر نظام آمده.